سلام دوستان، امروز آمدیم در مورد بندش چیچه صحبت کنیم. اینی چیچه که من علامت زدم، خوب دقت کنید. این بندش بیرونی چیچه بود. چیچه بندش درونی هم داره دوستا. اینی دوای فلش هسته که ما میتونیم از این برای از بندش چیچه استفاده کنیم. فلش دوای خوبیه دوستا، ولی باعث از این میشه که چیچه‌های از ما دیدید که ضعیفه. در ویدیو 4 روزه است، باعث از این میشه که چیچه‌های از ما ضعیف بمانه. به خاطر همین ما یک راه طبیعی برای شما امروز آمدیم ویدیویش گرفتیم. این دوا کمک میکنه بندش چیچه را هم از درون هم از بیرون خارج شوه و یک قوت خوبی برای چیچه ما میده. خوبی از این دوایی است که طبیعی است، سازگار با بدن چیچه میشه. این قند سیاه است، مقدار 500 گرم ما تول میکنیم روی ترازو که در 20 لیتر او گرد کنیم. ترکیبات این دوایی است: قند سیاه است، شیر است و او است. در اول قند سیاه خود در سطل میندازیم و مقداری کمی او جوش میندازیم که این خود نرم کنه. همطور که در ویدیو میبینید یک کم جوشک میزنه که در مغز قند سیاه میره. قند سیاه رو میمونیم یک چند ثانیه خوب خود نرم کنه. حالا یک کم شور میدیم که خوب مخلوط شوه که همی خود قدیه مخلوط کنه که ما بتانیم میره باز در مرغا بدیم. خب دوستا، تا این قند سیاه ما قدیه و جوش گرد میشه، من یک نکته در مورد فلش برایتان بگم. فلش در چیچه های 1 روزه تا 15 روزه خوب نیست استفاده شود. چیچه های 1 ماه در بالا رو میتونید فلش کنید. فلش هزینهش کمتر است، ولی در کل چیچه طبیعی تر رشد کنه بهتر است، سالم تر میمانه، تندرست تر است. و یک گپ دیگه که دارم در مورد بندش چیچه است. بندش اگر بتوانید زودتر تشخیص بدید خب بهتر است. اگر بندش بمانه 2-3 روز، این بندش باعث از این میشه، باعث تلفات میشه، باعث مرگ چیچه میشه. این برای فارمدار یک ضرر است. قند ما خوب او نشده، باز یک کم او جوش بردیم، دوباره یک کم شور بدیم که چی میشه تا خوب مخلوط شود. دوستا دقت کنید که قندتان کامل او شود. این او شونه قندتان خیلی خوب است تا که بمانه تایش. و حال فکر کنم که قند ما قدیه او خوب گرد شده و همطور که میبینید در تصویر این خوب گرد شده. نوبت هم که باشه نوبت شیر است. 2 کیلو شیر ما از گاوداری آوردیم چون طبیعی تر است. شما میتونید شیرهای پاکتی که در دکان ها هم هست میتونید استفاده کنید و مشکلی نیست، ولی شیر گاوداری چون طبیعی تر است ما آوردیم به خاطر که چیچه ما طبیعی تر رشد کنه. هم میمونیم خنک شد به خاطر او جوش. حال نوبت او یخ است. او یخ هم تو سرش میپرتیم و گرد میکنیم تا این خوب گرد شوه. و این دوا امیال تا این سطل ما 16 لیتر است، ما 20 لیتر جور میکنیم و به چیچه ها میدیم. دوای خود در اوخوری ها تقسیم میکنیم، باز در چیچه ها توضیح میکنیم، باز ویدیوی داخل سالن هم برای شما گرفتیم. همطور که میبینید چیچه های از ما شروع کرده به خوردن این دوای طبیعی و انشالله که چیچه های از ما به سلامتی بندش رد کنه. و یک نکته دوستا که قبل از اینکه این دوا رو در چیچه ها بدید، چیچه ها رو 1.5 ساعت در او از پیش کش کنید که چیچه ها تشنه باشه و راحت تر بتونه این دوا رو بخوره. دوستا در آخر ویدیو رسیدیم. تشکر از اینکه ویدیو را تا آخر نگاه کردید و در آخر از کانال یوتیوب غلام رضا حمایت کنید.